ریاست محترم کمیته دوستی ایران آزاد در پارلمان اروپا، نمایندگان گرامی، از حضور در خانه دموکراسی اروپا خوشوقتم. من عمیقاً تحت تأثیر پیام انگیزاننده آقای ویدال کوادراس قرار گرفتم، پیامی بسیار انگیزاننده و شجاعانه. مانند همیشه مستحکم و مصمم در حمایت از هدف آزادی برای مردم ایران و منطقه، اون هم با یک روحیه فوق‌العاده استثنایی و بالا. اون قرار بود در این جلسه با ما باشه و معتقد بود که این جلسه به موقع و در یک زمان خطیر داره برگزار میشه. با این پیام باید بگم که اون بیش از همیشه در میان ماست. از جانب مردم ایران درود میفرستم به آقای ویدال کوادراس، آن صدای رهبری کننده علیه سیاست مماشات، آن صدای هشدار دهنده در مورد جنایتکارترین رژیم جهان که مرکز صدور تروریسم و جنگ افروزیه. صدای کسی که به مدت 15 سال در مقام نایب رئیس پارلمان اروپا در رهبری این پارلمان نقش بسزایی داشته. بله، پروفسور آلخو ویدال کوادراس امروز وجدان معترض و به پاخواسته اروپا در برابر فاشیسم دینی حاکم بر ایران است. آخوندها به اون سوء قصد کردند. ما دعا میکنیم که هرچه سریعتر سلامتی خودش رو به دست بیاره. در این مدت ایرانیان آزاده و اشرف نشانها در کلیساها در اروپا و در سراسر جهان، همچنین مجاهدین در اشرف سه و هر کجا که هستند و کانونهای شورشی و شورشگران در داخل ایران، همه برای سلامتی اون بسیار دعا کردند. اسپانیایی ها در مقابل بیمارستان محل بستری اون فریاد زدند ویدال قهرمان. اثبات شد که مواضع ویدال قهرمان تا چه حد رژیم دیکتاتوری مذهبی رو به وحشت انداخته که اینجوری جنایت و قساوتش رو جهانی کرد و جهانی رو مجدداً بر علیه خودش برانگیخت. وقتی که دولت‌های اروپا در مماشات با بانکدار تروریسم در حال مذاکره و زدوبند بودند، دکتر ویدال کوادراس به فاشیسم دینی گفت نه. وقتی که آنها به خواست آخوندها مجاهدین رو در لیست‌های تروریستی، اون هم به خواسته این ملاها قرار دادند، اون با تمام قوا برای حذف این برچسب جنگید. وقتی که بر اساس طرح رژیم اعضای مقاومت رو در قتلگاه لیبرتی محاصره کرده بودند، در انتقال اونها از عراق به اروپا با تمام قوا تلاش کرد. صدای آقای ویدال در کنفرانس بروکسل در شهریور گذشته هنوز به گوش میرسه. اون درباره سیاست مماشات گفت بگذارید به روشنی تمام و با صدای بلند بگویم این یک سیاست غلط است، یک سیاست غلط و بزدلانه، یک سیاست غلط و شرم‌آور، یک سیاست غلط و بیفایده، یک سیاست غلط و زیان بخش. بله، این کارنامه شجاعانه و درخشان آقای ویدال است. سال گذشته رژیم آقای ویدال رو در ابتدای لیست سیاه تروریستی رژیم ملاها قرار داد که البته بعداً خود آقای ویدال گفت این یک نشان افتخار است
برای هر کس که وارد اون لیست می شود. اون در این حال زمانی که اون رو منتقل می کردن به بیمارستان گفت من تردیدی ندارم رژیم ایران پشت این جنایت است. من دشمن دیگری جز رژیم ملاها ندارم. بله، این جنایت مشابه اقدامات تروریستی و آدمربایی رژیم ایران در سالهای اخیر در اروپا است. مشابه اون داشتیم. در بسیاری موارد رژیم طرح‌های تروریستی خودش رو در کشورهای اروپایی با استخدام باندهای جنایتکار در این کشورها انجام میده. رژیم در همین مدت یک ساختمان متعلق به پشتیبانان شورای ملی مقاومت ایران رو در شمال پاریس از همین طریق، یعنی استخدام باندهای جنایتکار، در خرداد 1402 هدف قرار داد. اون هم با گلوله و استفاده از مواد آتش‌زا. و حالا در حالی که جنگ افروزی این رژیم سراسر منطقه رو فرا گرفته، تروریسم اون امنیت شهروندان و سیاستمداران اروپایی رو هدف قرار داده و مورد تعرض قرار داده. اما گلوله‌ای که به آقای ویدال شلیک شد قبل از هر چیز مماشات با رژیم ملاها رو رسوا کرد. این نتیجه تحویل دادن دیپلمات تروریست زندانی رژیم در بلژیک، یعنی اسدالله اسدیه. این نتیجه تحمل شبکه مأموران و جاسوسان وزارت اطلاعات آخوندهاست. شبکه جاسوسی و مزدوران اونها در اروپا به خصوص. راستی مگه تا به حال 100 بار اثبات نشده که سفارت‌های رژیم ستاد فرماندهی تروریسم رژیم در اروپا است؟ پس چرا دولت‌های اروپا این سفارتخانه‌ها رو تعطیل نمی‌کنند؟ دوستان گرامی، امروز خاورمیانه در آتش می‌سوزد. من به اینجا آمده‌ام تا بگویم یک راه و فقط یک راه برای توقف این فاجعه وجود دارد و آن ایستادگی در برابر جنگ افروز اصلی، یعنی استبداد مذهبی حاکم بر ایران است. از 7 اکتبر یعنی 15 مهر تا امروز کشتار و گروگانگیری غیر نظامیان، بمباران‌ها، خونریزی‌های بسیار عظیم و آوارگی مردم همه جهان رو منقلب کرده و همه خواهان توقف این کشتار و این ویرانی‌ها و این آوارگی‌ها هستند. راستی چگونه میتوان این فاجعه هولناک را متوقف کرد و مهمتر این که از تکرار این فجایع جلوگیری کرد؟ همچنان که گفتم راهش این است که جهان در برابر بانی اصلی این جنگ بایستد. کشتار بیگناهان از هر طرف که باشد به نفع خامنه‌ای و به نفع سپاه پاسداران اوست. بله، سر مار در تهران است. مرکز صدور تروریسم و جنگ افروزی در تهران است. در حالی که همه چیز حکایت از نقش تمام عیار رژیم در بحران و جنگ کنونی در منطقه دارد و مقام‌های رژیم از وجود اتاق عملیاتی مشترک با گروه‌های مزدور و نیابتی خودشون اون هم در بالاترین سطح صحبت می‌کنند، با این همه دولت‌های اتحادیه اروپا و آمریکا می‌گویند درباره دخالت رژیم آخوندی در این جنگ و بحران چیزی ندیده و نشنیدند. عجب،
عجب. و این خامنه‌ای را جنگ افروزی و خونریزی هرچه بیشتر 100 بار ترغیب می کند. خامنه‌ای هنگام صدور دستور این حمله وقوع کشتار عظیم رو پیش بینی می کرد. براش قابل قبول بود. می دونید که این اعمال جنایتکارانه سابقه 44 ساله داره توسط این رژیم. در ایران خامنه‌ای و همدستانش 30,000 زندانی سیاسی رو در زمان کوتاهی با فتوای شخص خمینی قتل عام کردند. 120,000 مخالف سیاسی رو به قتل رسوندند. در آبان 98 به دستور خامنه‌ای 1500 معترض رو به گلوله بستند و کشتند. 6 روز پیش سالگرد این قیام بزرگ علیه حکومت آخوندی بود. به شهیدان سرفراز قیام آبان در اینجا درود می‌فرستم. دوستان گرامی، سیاست رژیم آخوندی برای بقای خودش و ماندن در قدرت از ابتدا بر اختناق و سرکوب در داخل ایران و بر جنگ و تروریسم در خارج از مرزهای ایران، یعنی علیه جامعه جهانی به خصوص در منطقه استوار بوده. این رژیم دشمن اصلی مردم فلسطین و تنها نماینده مشروع اون یعنی دولت فلسطینه. بارها برای ترور رهبران فلسطین تلاش کرده و طراحی کرده، از جمله شخص محمود عباس. رژیم آخوندی دشمن صلح و با تمام قوا علیه یک صلح عادلانه و پایدار تلاش میکنه. اگر حاکمیت ولایت فقیه نبود، امروز از این جنگ خبری نبود. و اگر حاکمیت اون نبود، از جنگ در یمن خبری نبود. کشتار و ویرانی در سوریه اتفاق نمی افتاد. عراق مأمن بنیادگرایان شیعه و سنی مانند داعش نبود و به خصوص جنگ کنونی هرگز اتفاق نمی افتاد. از 2 دهه پیش بارها گفتم و تکرار می کنم که خطر جنگ افروزی های رژیم در خاورمیانه 100 بار از خطر دستیابی اون به بمب هسته‌ای بیشتر و بیشتر است. و سال هاست که میگوییم راه صلح و آرامش این است که دستهای جنگ افروز این رژیم جنایتکار در کشورهای منطقه را قطع کنید. اما به جای این کار متاسفانه شبه نظامیان مزدور سپاه پاسداران رو از لیست‌های تروریستی درآوردند. تحریم‌های تسلیحاتی رژیم رو برداشتند و راه رژیم رو برای رسیدن به سلاح هسته‌ای هموار کردند. همچنین راه رژیم رو برای رسوندن سلاح به همین گروه‌های نیابتی و مزدورش هموار کردند. با این وصف نتیجه روشنه. همه حتما صحبت‌های وزیر خارجه این رژیم رو شنیدید. اون به صراحت میگه که دست‌های ما روی ماشه است. بله، آتش رو در هر کجا که خاموش کنید، این رژیم تبهکار از جای دیگری اون آتش رو روشن میکنه. این خصلت این رژیم، زیرا به اون نیاز داره. در بقای خودش به این جنگ افروزی نیاز داره. بنابراین تکرار میکنم، سر مار در تهران است. مرکز صدور تروریسم و جنگ افروزی در تهران است. باید در برابر آن ایستاد. اما سوال اصلی این است که چگونه؟ برای یک سیاست صحیح باید از دولت‌های خود بخواهید: 1. سپاه پاسداران را مطابق قطعنامه 29 دی 1401 خود پارلمان اروپا در لیست تروریستی
بگذارند. سفارت‌های رژیم در اروپا باید بسته شود. عوامل و نفوذی‌های این رژیم باید از نهادهای اروپایی اخراج شوند. مطابق قطعنامه 2231 برای بازگرداندن تحریم‌های 6 قطعنامه شورای امنیت علیه رژیم مکانیزم ماشه باید فعال شود تا از سرازیر شدن دلارهای نفتی به جیب این رژیم جنایتکار جلوگیری شود. مبارزه مردم ایران برای سرنگونی، همچنین نبرد جوانان شورشگر ایران با سپاه پاسداران باید به رسمیت شناخته شود و خامنه‌ای، رئیسی اژه‌ای و سایر سردمداران این رژیم باید به جرم جنایت علیه بشریت و نسل کشی در برابر عدالت قرار بگیرند. و حرف آخر این که این رژیم به عنوان تهدید مبرم صلح و امنیت جهان باید در ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار بگیرد. دوستان گرامی، امروز از جانب شورای ملی مقاومت جایگزین دموکراتیک رژیم ایران به همراه شما نمایندگان پارلمان اروپا جهان رو به ایستادگی علیه تروریسم و جنگ افروزی آخوندها و همچنین به ایستادگی در کنار مردم ایران برای آزادی و برای یک جمهوری دموکراتیک فرا می‌خوانم. از همه شما سپاسگزارم.